برای اولین بار نام ایران بر این سرزمین توسط اردشیر بابکان گذاشته میشه بر اساس کتیبه‌ای که در نقش رستم فارس هست و ایران هم یک نام دینی و مذهبی برگرفته از اوستا، از ایران و ایشهر، سرزمین ایریه‌ها یا ایرها یا آریاها که به زعم اوستا در واقع کسی ایر هست یا ایریه هست که مزدیسنا باشه، مزدا پرست باشه. وقتی ما میگیم آتشکده منظور یه چهارتایی نیست، وسطش یه آتش باشه، یه دیگیان نماز بخونن یا چی کنن برن. آتشکده ها به معنای واقعی سازمان‌های مثل ساختمانی وزارتخونه ها در استانداری توی هر منطقه. اون چیزی که ما به عنوان آتشگاه می‌شناسیم بخشی از این مجموعه بود و پیرامون این فضاهای مختلف اداری، اقتصادی، مدیریتی و جالب بود که حتی مدارس ساسانیان یا هیرودستان‌ها که آموزش می‌دادن برای مجموعه آتشکده جایی بود برای تولید و صدور فرهنگ. تعداد آتشکده در خراسان مستند و مسجل، یعنی قطعاً به عنوان آتشکده معرفی شده. میل پیران، شیران تپه، آب تپه، بندیان، محمد ولی بیگ و بازه بود. اغلب مورخین و تاریخ‌نگاران حوزه باستانشناسی تاریخ ساسانی باور دارن که در دوره ساسانیان گونه بدعت در دین زرتشتی، حالا به این دین مزدیسنا شاید بهتر باشه، رخ داد که تعابیر سیاسی از دین زرتشتی بیشتر مورد تاکید قرار گرفت. طبیعاً هست که ما با یک شاهموبد به نام اردشیر سر کار داریم و برای اینکه بتونه خودش و مشروعیت حکومت که داره پایه‌گذاری می‌کنه توجیه کنه به مقوله دین متوسل میشه. ببینیم آتشکده‌های ساسانی با استناد به متون تاریخی و یافته‌های باستانشناسی چه نقشی رو ایفا کردن در حیات اجتماعی اقتصادی، البته نه تنها خراسان بلکه ایران دوره ساسانی. نام خراسان از دوره ساسانی برای منطقه گذاشته شد و از لحاظ لغوی به معنی جایی هست که خورشید طلوع می‌کنه. خراسان یا خرایان جایی که خورشید میاد، به تعبیر دیگه معنی مشرق رو میده. مثلا قرن پنجم میلادی هم ما گزارش‌های تاریخی از جمله گزارش موسی خورناسی جغرافی نگار ارمنی رو داریم که حدود خراسان رو از گرگان و هومس تا بدخشان و تخارستان و جیحون و بامیان تا در هندوکش می‌تونه تداوم فرهنگ اشکانیان رو در طول دوره ساسانی به واسطه اون سیطره فرهنگی خاندانی کارتی ما اینجا می‌شناسیم. خیلی از کتیبه‌هایی که ما از دوره ساسانی توی این منطقه پیدا می‌کنیم پهلوی اشکانی کتابت شده، یعنی اون فرهنگ دوره اشکانی همچنان در این منطقه تداوم داشت. ساسانیان از ترفندهای مختلفی در زمینه سیاست، اجتماع، حقوق همه اینها استفاده کردن، ولی اون چیزی که به بحث ما مربوط میشه در مورد بهره‌گیری از نهاد دین هست که چطور میتونن با استفاده از دین منابع یک پهنه فرهنگی، منظر فرهنگی رو مدیریت کنن. اردشیر فردی به نام تنسر که لابد نوبتی بوده اون رو موظف میکنه که آموزه‌های پراکنده از دین زرتشتی رو گردآوری کنه و از اینجا یه مقداری قضیه بوده ها میشه که او آنهایی را که راست‌تر بود برگزید، یعنی به زعم دستگاه سیاسی ساسانیان قسمت‌هایی از آموزه‌های دینی انتخاب شد که راست‌تر بود. دیگه تقریبا همه متفق القول هستن که زرتشت در خراسان زاده شد. در یک خانواده کشاورز، اغلب شما سفری داشتید در گرز، این منطقه فوق‌العاده حاصلخیز، محصولات کشاورزی و مورد از همه می‌بینید برنج کشش، یعنی هنوز اونقدر اینجا استعداد تولیدی و باروری داره و آب داره که برنج اینجا کشش میشه واسطه رودخانه دلگر که ازش درگاز عبور می‌کنه. تأکید مکرر اوستا و بقیه رساله‌های دینی زرتشتیان و کشاورزی به عنوان یک امر ثواب است، یعنی آبادانی زمین، آباد کردن یک زمین و خود مقوله کشاورزی به عنوان یک کار نیک و با پاداش خلاص اخروی در نظر گرفته شده. در مقابلش هم البته از بین بردن و بایر کردن زمین به عنوان یک کار اهریمنی. در ایوانی که 4 تا ستون داره مجموعه غنی از گشتگاری‌های ساسانی پیدا شده که شرح در واقع شخصیت‌هایی که گویا در این مجموعه نقش داشتن، رفت آمد داشتن و مهمترین نکته که در بین تمام این کتیبه‌ها هست اینه که اینجا به عنوان یک دستکرد یا دستگرد معرفی می‌کنه. دستگردی که توسط شخصی به نام ریشاپور ساخته شده. این دستگردها همون حوزه‌هایی که عرض کردم خدمتتون، یعنی مناطق تولیدی که زمین‌های حاصلخیز داشت با عوارض جغرافیایی از دستگرد کناریش جدا می‌شد و اون حاکمی که یا خاندانی که بر اینجا حاکم بود استقلال نسبی اقتصادی اینا داشت، ولی با مالیات پرداخت می‌کرد، امنیت تامین می‌کرد و جواب پس می‌داد به حکومت مرکزی ساسانی. محمدی قاضی هور تا حالا تصور بر این بود که چهارتاقی سنگی شواهدی که شما تو بقیه آتشکده‌ای که خدمتتون نشون دادم اینجا هم می‌بینید، از جمله بقایای آتشدان خیلی فراتر از اون ما خاکستردان پیدا کردیم، شواهدی داده بر اجرای مراسم و مناسک زرتشتی. به ما شواهد خوبی از دین زرتشتی دوره ساسانی داد، چیزایی که ما تا حالا نمی‌دونستیم یا برداشت ما اشتباه بوده در موردش. از جمله شواهد قربانی رو پیدا کرد، قربانی گوسفند در این چیزی که اصلا در آموزه‌های دینی زرتشتیان اصلا دیده نیست. الان شما در فضای آتش مقدس خود قربانی رو ما یک قالب تولید آتشدان پیدا کرد، یعنی در این محل آتشدان تولید میشه و ریختگی میشه و بقیه جا صادر میشه از اینجا که برای اولین بار در باستانشناسی ایران و اینجا بایر شده. دارن مردمش کوچ میکنن، توی فلاکت زندگی میکنن، ولی ما میتونیم این شیوه تولید در واقع ثروت رو با این سرمایه‌ای که ساسانی‌ها برای ما گذاشتن اینجا دوباره احیا کنیم، یعنی یک منطقه بشه از دور اقتصادی عرض می‌کنم بشه منطقه گردشگری توریستی برای جذب گردشگر. نزدیک مشهد هم هست، 70 کیلومتری یک ساعت با ماشین راهه. خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. فرصتی میدونم برای خودم که به یک مسئله خیلی مهم بپردازیم اینجا. کمابیش میدونید اطلاعات ما در مورد خراسان پیش از اسلام، مخصوصا اتفاقاتی که در دوره ساسانی افتاده خیلی نیست، ولی طی کاوش‌های باستانشناسی که در سالهای اخیر صورت گرفته و یافته‌هایی که ما در زمینه معماری، خط‌شناسی، زبانشناسی و عرض به حضور شما تزیینات معماری، سفال‌هایی که به دست اومده و دیگر اشیایی که مربوط به دوره ساسانی است از این منطقه حاصل شده در نتیجه کارهای علمی باستانشناسی کم کم داره اون ابهامی که در ارتباط با وضعیت خراسان پیش از اسلام و اوایل دوره اسلامی بود کمتر میشه و
کارهایی هم که بنده طی سالهای اخیر دنبال کردم متمرکز بر دوره ساسانی خراسان بوده. البته هنوز در مراحل آغازین کار و مطالعه و پژوهش هستیم، ولی به طبع باید کارهای بیشتری صورت بگیره تا ابهاماتی که در مورد این منطقه مهم در ایران فرهنگی داریم برطرف بشه. برای این جلسه من با تکیه بر یافته‌هایی که از آتشکده‌های ساسانی خراسان طی سالهای اخیر به دست اومده موضوعی رو در نظر داشتم که خدمتتون ارائه بدم، نه صرفاً حالا بحث توصیفی و تشریح پلان و فرم معماری، بلکه ببینیم آتشکده‌های ساسانی با استناد به متون تاریخی و یافته‌های باستانشناسی چه نقشی رو ایفا می‌کردن در حیات اجتماعی اقتصادی، البته نه تنها خراسان بلکه ایران دوره ساسانی، که خب خواهیم دید که مبانی رو شکل میده برای شیوه عمل و سیاست ورزی و سازمان‌های اقتصادی و اجتماعی و مذهبی خراسان پس از اسلام، که کمابیش خیلی از اینا رو خواهیم دید که تا امروز هم همچنان اون الگوهای رفتاری ادامه پیدا می‌کنه. خب از این مقدمه من عبور کنم، بلافاصله به جغرافیای تاریخی خراسان در دوره ساسانی اشاره‌ای داشته باشم. کم و بیش آشنا هستید که گذشته از تمام این بحثایی که ما در خراسان داشتیم میدونیم که پایه اقتصاد ساسانیان کشاورزی بود. طبیعی هم هست، هیچ مبنای دیگری رو نمیتونید شما فرض کنید به عنوان رکن اصلی تولید ثروت و عرض حضور شما اون پایه اقتصادی حکومت ساسانی. بله، نام خراسان از دوره ساسانی بر این منطقه گذاشته شد و از لحاظ لغوی به معنی جایی هست که خورشید طلوع میکنه. خراسان یا خرایان، جایی که خورشید میاد، به تعبیر دیگه معنی مشرق رو میده. یعنی در دوره ساسانی، زمانی که از زمان قباد و مخصوصا خسرو انوشیروان آمدند ایران ساسانی رو به 4 منطقه نظامی تقسیم کردن، بخش شرق رو به نام خراسان نامیدن و از اون به بعد این نام وارد متون شد. کوستی خراسان در ادبیات پهلوی فارسی میانه به معنای سوی شرق هست. اگه بخوایم خیلی ساده این رو معنی کنیم، به مفهوم سمت شرق. ولی خب این نام خراسان یا خرایان در این منطقه مستقر شد، نامش نهادینه شد و تا امروز اینجا رو به نام خراسان میشناسیم. مستحضر هستید که مقصود از خراسانی هم که حالا من اینجا به کار میبرم خراسان رضوی یا حتی مجموعه خراسان شمالی و جنوبی رضوی نیست، بلکه خراسان بزرگ تقریبا منطبق بر همون کوستی خراسان یا سمتی که به نام کوست خراسان در متون پهلوی از جمله شهرستان‌های ایران شهر یاد شده تا بخش‌هایی از شمال افغانستان امروزی، ازبکستان، ترکمنستان و خوارزم در شمال ازبکستان رو جزو خراسان محسوب می‌کردن. از قرن 5 میلادی هم ما در واقع گزارش‌های تاریخی از جمله گزارش موسی خورناسی به جغرافی نگار ارمنی رو داریم که حدود خراسان رو از گرگان و قومس تا بدخشان و تخارستان و جیهون و بامیان تا در هندوکش میدونه که خب طبیعتاً الان تعریف اداری و جغرافیای اداری متفاوتی که پیدا کرده. خب این منطقه اساساً حتی قبل از اون تقسیماتی که خسرو انوشیروان به عنوان یک واحد اداری تعریف کنه، از دوره حالا ما تأکیدمون بر دوره ساسانی است، از آغاز دوره ساسانی برای پادشاهان ساسانی منطقه مورد توجه و مورد اهمیتی بود. از جمله خب حالا فرصت نیست به کل تاریخ خراسان و شرق ایران در دوره ساسانی اینجا بپردازیم، ولی خب بنیانگذار سلسله حکومتگر ساسانیان یعنی اردشیر پیش از
اینکه حالا به روایت طبری بره و در شهر گور یا اردشیر خواره اونجا جلوس کنه و تاجگذاری کنه، آمد به خراسان رو فتح کرد و در مرو یک حاکمی رو به عنوان دست نشانده حکومت مرکزی اونجا بهش تفویض اختیار کرد. اتفاقا نام اون امیر هم، نام اون حاکمی هم که بر خراسان گماش اردشیر. و عرض به حضور شما که در گزارش‌های متعددی از تواریخ اوایل اسلام ما این اقدام اردشیر رو می‌بینیم که مستند شده. خب بعد از اون هست که امرای اون منطقه از عرض به حضور شما کوشان و توران و یا همون توران، بخش‌های مرکزی آسیا و شاه مکران هم به اطاعت پیش اردشیر میان و این منطقه از همون بعد به پایه‌گذاری سلسله ساسانی به عنوان ناحیه‌ای که در اختیار ساسانیان هست شناخته میشه. از متون تاریخی و استنادات تاریخی که بگذریم، شواهد سکه شناسی هم این رو مستند میکنن. از اولین سکه های اردشیر بابکان ما با نام زرابخانه مرو داریم از اوایل دوره ساسانی و اون حاکم اردشیرنامی هم که دست نشانده حکومت مرکزی ساسانیان بود، سکه هایی از اون هم در مرو شناسایی شده که تصویرش رو اینجا میبینید. اون اردشیر شاه مرو هست و این هم سکه ها، پشت و روی سکه های اردشیر بابکان ضرب مرو. بعد از اون تسلط و سیطره ساسانیان ادامه پیدا میکنه و ناحیه خراسان، ولی در قالب حالا دست نشاندگانی که به نام کوشانی ساسانی معروفن، پادشاهانی که به نظر میرسه هم از نامهایی که برای خودشون انتخاب میکردن، شکل و شمایل سکه هاشون، کتیبه هایی که بر روی سکه ها اومده و در این ناحیه خراسان بزرگ ضرب میشد. در طول دوره ساسانی ما با قلمرو کوشانی ساسانی آشناییم. هم زمان با این امرای کوشانی ساسانی قطعاً خاندان‌های قدرتمند پارتی و اشکانی در این منطقه همچنان قدرت داشتند. تداوم فرهنگ اشکانیان رو در طول دوره ساسانی به واسطه اون سیطره فرهنگی خاندان‌های پارتی ما اینجا میشناسیم. کما اینکه خیلی از کتیبه هایی که ما از دوره ساسانی توی این منطقه پیدا میکنیم به پهلوی اشکانی کتابت شده، یعنی اون فرهنگ دوره اشکانی همچنان در این منطقه تداوم داشته که خب این جای مجال دیگه رو برای بحث میطلبه. اما چرا اینقدر اینجا مهم بود برای ساسانی ها که و پادشاهان خاندان ساسانی که در اولین اقدامات خودشون اینجا رو فتح کردن، ما رو کم کم وارد بحث اصلی میکنه. خب منطقه خراسان منطقه ویژه‌ای هست از لحاظ ژئومورفولوژی و جغرافی، چرا که ما اینجا مجموعه‌ای از ارتفاعات به صورت رشته کوه‌های مرتفع رو داریم که از لحاظ زمین شناختی و ژئومورفولوژیک تداوم ادامه چین‌خوردگی اصلی البرز در شمال ایرانی که میاد و در ناحیه شمال خراسان به دو رشته کوه اصلی کوپداغ، هزار مسجد و آلاداغ بینالو تقسیم میشه. این چین‌خوردگی‌ها به سمت جنوب خراسان هم در قالب رشته کوه‌های با ارتفاع کمتر ادامه دارن و چهره جغرافیایی و طبیعی این منطقه رو شکل میدن. ولی حالا چرا اینو مطرح کردم؟ ببینید این کوه‌ها دشت‌هایی رو در خودشون جای دادن که علاوه بر آبرفتی که از این کوه‌ها به این دشت‌ها در قالب سیلاب‌ها و رودخانه‌های فصلی و چشمه‌ها و رواناب‌ها جریان پیدا میکنه، در واقع عرصه‌ای مناسب و مساعدی رو برای کشاورزی به وجود می آورد. یعنی هر یک از این لکه‌های سبز رنگی که من اینجا خدمتتون نشون دادم به مثابه مناطقی برای تولید کشاورزی که بین کوه‌های مرتفع یا پست احاطه شدن. مثل اگه حالا بخوام
ساده این رو به صورت ملموس تصویر کنم براتون، دقیقا این لکه‌های سبز رنگ مثل کاسه هایی هست که در عرصه خراسان پراکنده شدن و هر یک از این کاسه ها از دیواره اینها آب و آبرفت داره مدام در طول زمان جریان پیدا میکنه. حالا بعضی از اینا در قالب جریان های سطحی دیده میشه و البته سفره های آب زیرزمینی رو هم به این میتونیم اضافه کنیم که مسئله قنات و اینها در خراسان اهمیت پیدا میکنه. منتها این هر یک از اینها به عنوان حوزه‌های تولید کشاورزی در منطقه خراسان قابل بررسی هستن که خب بررسی‌های باستانشناسی هم اینا رو داره مستند میکنه و شواهد باستانشناختی رو ما از این پدیده جغرافیایی در این منطقه دریافت میکنیم. خود من بررسی رو که دشت نیشابور انجام دادم، متشکرم، سال 84-85 نمونه ای از یکی از اون دشت ها رو شما اینجا می‌بینید که پراکندگی سایت ها یا استقرارگاه های ساسانی به چه ترتیبی هست. اطراف اون شهر مرکزی خود شهر نیشابور که با مربع نشون دادم شما پیرامونش می‌بینید که چطور چه آرایشی پیدا کردن در سطح دشت، کاملا وابسته به زمین‌های حاصلخیز، جریان‌های سطحی و شاید مهمتر از اون قنات‌هایی که در عرصه دشت نیشابور ساخته شدن و اوج این قنات‌سازی رو ما در فلات ایران بدون اغراق در دوره ساسانی داشتیم که بعداً هم اخبار ایران باستان رو عرض می‌کنم. البته از دوره هخامنشی شواهدش هست، ولی در دوره ساسانی در ایران باستان به اوج خودش میرسه و به عنوان یکی از اون عوامل اصلی مکان‌گزینی برای استقرارهای انسانی تلقی میشه. خب امکانی هم که این قنات‌ها داشتن این بود که استقرارها رو یا تأسیس استقرارها رو به آب‌های سطحی نیازش رو کمتر میکردن، یعنی ترجیح میدادن ساکنان یک روستا برن سراغ مخروط افکنه‌ها و زمین‌های حاصلخیز و آب رو هر جا که دوست دارن بیارن. برای همین زمین مساعد در کنار آبی که استخراج می‌کردن در رونق این سکونت‌ها افزود که تبعاتش رو توی شکل‌گیری نیشابور دوره سامانی و سلجوقی بعدی می‌بینیم. خب یک جنبندی از این بخش بحثم، ما زمین حاصلخیز و منابع آب رو در منطقه خراسان میتونیم ببینیم بر اساس ویژگی‌های جغرافیایی که منجر به توسعه کشاورزی شد و توسعه کشاورزی به دنبالش طبعا تولید ثروت رو آورد و در نتیجه برای این ثروتی که در حال تولید بود، مثل هر پدیده دیگری که انسان تولید میکنه از فکر و اندیشه تا خودرو و نمیدونم مسائل ساختمانی، نیاز به نهادهایی برای مدیریت این که ساسانیان از ترفندهای مختلفی در زمینه سیاست، اجتماع، حقوق، همه اینها استفاده کردن، ولی اون چیزی که به بحث ما مربوط میشه در واقع بهره‌گیری از نهاد دین هست که چطور میتونن با استفاده از دین منابع یک پهنه فرهنگی، یک منظر فرهنگی رو مدیریت کنن. خب کمابیش میدونیم و شما هم اشراف دارید به این قضیه که از بعد شکل‌گیری سلسله ساسانی مقوله دین یکی از اون ارکان و پایه‌های تعریف اصلا اندیشه های سیاسی ساسانیان بود. از جمله در بین خیل متون و مستنداتی که هست، حالا من از کتاب 4 دینکر گزاره‌ای رو انتخاب کردم که می‌بینید در بعد پایه‌گذاری حکومت خودش اردشیر فردی به نام تنسر که لابد موبدی بوده اون رو موظف میکنه که آموزه‌های پراکنده از دین زرتشتی رو گردآوری کنه و از اینجا یه مقداری قضیه بودار میشه که او آنهایی را که راست‌تر بود برگزید، یعنی به زعم دستگاه سیاسی ساسانیان قسمت‌هایی از آموزه‌های دینی انتخاب شد که راست‌تر بود به زعم و فرمان داد که اینایی که ما گفتیم دیگه دین مزدایی هست.
به خاطر همینم اغلب مورخین و تاریخ نگاران حوزه باستانشناسی و تاریخ ساسانی باور دارن که در دوره ساسانیان گونه بدعت در دین زرتشتی، حالا بگیم دین مزدیسنا شاید بهتر باشه، رخ داد که تعابیر سیاسی از دین زرتشتی بیشتر مورد تاکید قرار گرفت. طبیعی هم هست که ما با یک شاه موبدی به نام اردشیر سر و کار داریم و برای اینکه بتونه خودش و مشروعیت حکومتی که داره پایه‌گذاری میکنه رو توجیه کنه به مقوله دین متوسل میشه. خب بهتر میدونید از من که برای اولین بار نام ایران بر این سرزمین توسط اردشیر بابکان گذاشته میشه بر اساس کتیبه‌ای که در نقش رستم فارس هست و ایران هم یک نام دینی و مذهبیه برگرفته از اوستا، از ایران و ایشه، سرزمین ایریه‌ها یا ایرها یا آریاها که به زعم اوستا در واقع کسی ایر هست یا ایریه هست که مزدیسنا باشه، مزدا پرست باشه. پس میبینید که نام ایران به عنوان محلی برای زندگی ایرها یا ایریه ها سرزمینیه که به زعم حالا قرائت ساسانیان از دین زرتشتی سرزمینی که زرتشتیان رو یا معتقدان به اهورامزدا رو در خودش جای داده که اون حالا اون بحث ایران و انیران و اینا پیش میاد که خیلی واردش نمیشیم که طولانی میشه. به هر حال به این شکل ایران و آموزه های دینی در سیاست راه پیدا کرد. سیاست هم اساسا میدونیم که روش حکومتداریه که میتونیم بگیم دین در روش حکومتداری به این ترتیب وارد شد. از طرف دیگه اگه بخوایم بحث رو به خراسان ارتباط بدیم میدونیم که خود زرتشت و آموزه های اوستا آنچه که از زبانشناسی اوستا، از جغرافیای تاریخی اوستا پیداست، دیگه تقریبا همه متفق القول هستن که زرتشت در خراسان زاده شد و احتمالاً در همین کرانه‌های جیهون و در بلخ در یک خانواده کشاورزاده‌ای بود از خاندان اسپیتمه و فرزند پوربشست. این نام‌های اسب و اینا هم که شما توی تاریخ اساطیری ایران توی همین خاندان زرتشت هم می‌بینید خیلی مناسبت با پوشش جانوری این منطقه در دوران باستان پیدا می‌کنه. در نتیجه اون فضایی که زرتشت درش به دنیا اومد و آموزه‌های اوستا توسط اون مثلا بخش گاهانی اوستا تدوین شد در محیط خراسان و با توجه به جغرافیا و اقلیم و منظر طبیعی و فرهنگی خراسان اوستا تدوین شده. قسمت گاهانی اوستا خیلی جالبه که بررسی‌های باستانشناسی هم که توی این قسمت انجام شده همخوانی داره با شرایطی که زرتشت در اوستا توصیف میکنه. زمان زندگی زرتشت قطعا هنوز مشخص نیست، فقط شواهد زبانشناسی به ما میگه در زمانی بین 1200 تا 1000 قبل از میلاد زرتشت زندگی میکرده. حالا کتاب اسطوره زندگی زرتشت خانم ژاله آموزگار این مباحث مختلف رو جمع‌آوری کردن، میتونید بهش مراجعه کنید. و بررسی باستانشناسی که استقرارهای یک جانشینی و روستایی عصر آهن اون منطقه رو بررسی کردن، اتفاقا میبینیم که چقدر همخوانی داره. اون تراکم روستاهایی که در همون منطقه بلخ شمال افغانستان و کرانه‌های اولیای رودخانه جیهون نشون میده که اینجا شیوه معیشت غالب کشاورزی بوده، دور از ذهنم نیست، چون جغرافیای خراسان اینطور طلب می‌کنه. از طرف دیگه ما در آموزه‌های اوستا که باز دوباره این همین روستانشینی رو خیلی دلالت میکنه بر این قضیه، تأکید مکرر اوستا و بقیه رساله‌های دینی زرتشتیان بر کشاورزی به عنوان یک امر ثواب هست. یعنی آبادانی زمین، آباد کردن یک زمین و خود مقوله کشاورزی به عنوان یک کار نیک
و با پاداش خلاصه اخروی در نظر گرفته شده. در مقابلش هم البته از بین بردن و بایر کردن زمین به عنوان یک کار اهریمنی. خب همه اینا به ما با هم خوانی داره، یعنی ما یک ناحیه‌ای داریم با شیوه معیشت کشاورزی، آنچه که در اوستا بهش تاکید شده، داده‌های باستانشناسی استقرارهای روستایی هم این رو تایید میکنه و خود زرتشت و دین زرتشتی، یعنی برداشت زرتشت از دین مزدیسنا که پیش از زرتشت هم بود، به این ترتیب بود که ساسانیان این رو به عنوان میشه گفت اون چارچوب سیاسی یا مانیفست سیاسی خودشون هم به این ترتیب انتخاب کردن. خب گذشته از تمام این بحثایی که ما در خراسان داشتیم، میدونیم که پایه اقتصاد ساسانیان کشاورزی بود. طبیعی هم هست، هیچ مبنای دیگری رو نمیتونید شما فرض کنید به عنوان رکن اصلی تولید ثروت و عرض به حضور شما اون پایه اقتصادی حکومت ساسانی. بله بعضی وقتا پیروزی در جنگ رخ میداد، غنایم جنگی می آوردن، خیلی روی تولیدات دامی نمیتونید حساب کنید، چون ساسانیان و اصلا شیوه اون سازمان اجتماعی ساسانیان در یک جانشینی بود و داشتن محصولات دامی داشتن، ولی بخش عمده محصولات دامی توسط کوچروان غیر یک جانشینان تولید میشد. صنایع دیگه هم اونقدر نیست که ما بخوایم این رو پایه اقتصاد ساسانی تلقی کنیم. کشاورزی به خاطر همین هم خسرو انوشیروان کمابیش میدونید که در طی اصلاحات اداری اقتصادی خودش میان زمینا رو مساعی میکنن، نخل‌ها رو میشمرن و این چیزایی که شما شنیدید. خب باز چیزی که ما از باستانشناسی میدونیم دوباره تایید میکنه بررسی‌های در حوزه‌های فرهنگی مختلف قلمرو ساسانیان که در بین النهرین مک‌کورمیک آدامز کارایی رو انجام داده، در واقع دهلوران در غرب ایران روبرت وینکه کارایی رو انجام داده، حوزه رودکور استان فارس ویلیام سامنر آمریکایی، یا دشت مغان جیسون اور و آقای کریم علیزاده. تمام اینا دارن همون ویژگی‌هایی رو نشون میدن که ما مثلا در دشت نیشابور هم در دوره ساسانی آرایش اون استقرارهای روستایی رو دیدیم. به هر حال مستند و شواهد عینی هست پایه اقتصادی و کشاورزی برای ساسانیان که حالا البته این واقعا یک جلسه مستقلی میخواد در مورد این موضوع صحبت کنیم. پایه قدرت ساسانیان فقط نبود بلکه این کشاورزی، بلکه جغرافیا و اون حوزه‌های جغرافیایی قلمروهایی رو در دل همون امپراتوری ساسانی ایجاد میکرد که خاندان‌هایی از همون دوره اشکانی بر این قلمروها حاکم بودند. ما با نام‌هایی مثل خاندان مهران، خاندان سورن، خاندان کارن، اسپهبد اینا آشنا هستیم که منطبق میشه بر این حوزه‌های تولیدی. یعنی هر کدوم از این خاندان‌ها یک منطقه یکی از همون کاسه ها رو به دست گرفته بود، از عواید آب و زمین استفاده میکرد و مبنای قدرتش رو بر اون اساس میذاشت. حکومت مرکزی ساسانی هم این رو به خوبی میدونست، در تعامل با این از حضور شما خاندان‌های قدرتمند بود و در ازای استقلال نسبی سیاسی و اقتصادی که به اینها میداد، اونها هم امنیت و دفاع رو برای مناطق مختلف برمغان می آوردن. البته بعضی وقتا هم درد سرساز می شد، یکی مثل بهرام چوبین از بین اینا شورش می کرد و می اومد تا تیسفون رو در واقع به دست می گرفت. ولی خب کلیت نظام اداری و اقتصادی ایران این بود که می بینید باز برمیگرده به همون مسئله کشاورزی و باروری زمین در مناطق مختلف که مبنای قدرت‌های سیاسی هم. خب این قسمت رو به خاطر داشته باشید، باز برمیگردیم بهش. یک نقشه حالا تقریبیه، چون آقای واندنبرگ اینو سال 1965 منتشر کرده، بعد از اون خیلی تغییرات و اضافاتی برای این نقشه پراکندگی آتشکده ها ما میبینیم. منتها اون تفکر و خط مشی رو که اردشیر در نظر داشت به خاطر بیارید.
از طرف دیگه مدیریت سیاسی مناطق مختلف این شاهنشاهی گسترده رو هم به خاطر بیارید. برای اداره مناطق مختلف با استفاده از دین، یعنی با اون آموزه های دینی که وارد گفتمان سیاسی ساسانی‌ها شده بود، اومدن از یک روشی استفاده کردن ساسانی‌ها که به نوعی چشم و گوش حکومت مرکزی به شمار میرفت در اقصا نقاط این شاهنشاهی. حالا من اینو میگم و بعد دلایلش و شواهد باستانشناسی رو خدمتتون میارم. اینا رو در قالب سازمان‌هایی یا ساختمان‌هایی یا مجموعه‌هایی به اسم آتشکده یا آتشکدک در نقاط مختلف ایران ساسانی اومدن و تأسیس کردن. ببینید وقتی ما میگیم آتشکده، منظور یه چارتاقی نیست که وسطش یه آتشی باشه و یه عده‌ای بیان و نمازی بخونن، نیایشی کنن و برن. آتشکده ها به معنای واقعی سازمان‌های مثل این ساختمون این وزارتخونه ها بودن یا استانداری ها توی هر منطقه. اون چیزی رو که ما به عنوان آتشگاه میشناسیم بخشی از این مجموعه بود و پیرامون این فضاهای مختلف اداری، اسناد شواهدش رو خدمتتون نشون میدم، و اقتصادی، مدیریتی و جالب ببینید که حتی مدارس ساسانیان یا هیرودستان ها که آموزش میدادن تو همین مجموعه آتشکده ها بود. یعنی نباید دنبال یک ساختمان مستقلی به عنوان هیرودستان مدرسه، مثلا معماری مدرسه رو برید توی دوره ساسانی دنبال کنید. همه این اتفاقات در مجموعه آتشکده ها میافتاد. جایی بود برای تولید و صدور فرهنگی که از حکومت مرکزی و از باورها و خلاصه اون اندیشه های حاکمان ساسانی در واقع انتظار میرفت در این مدرسه ها تبلیغ میشد و عمل میشد. یعنی نه فقط به عنوان یک اقدام تبلیغی و نظری. که پراکندگی آتشکده‌های ساسانی این رو به ما نشون میده. حالا ما باید ببینیم شواهدش چیه و به چه ترتیبی اینا رو میتونیم نقششون رو در خراسان ساسانی بررسی کنیم. خب ما میایم سراغ خراسان. آتشکده‌هایی که در این منطقه شناسایی شده انگشت شماره، حتما کارها و بررسی و کاوش‌های بعدی هم در این تعداد خواهند افزود. تمام اون بخشای لکه‌های سبزرنگی که خدمتتون نشون دادم، مطمئن باشید اگه یک بررسی باستانشناسی توی اینا بشه حتما توی اینا هست. ما الان به یک الگو رسیدیم در زمینه پراکندگی آتشکده‌ها که چقدر با منظر طبیعی مناطق مختلف خراسان ارتباط پیدا می‌کنه. به ما باستانشناسا الگو میده دیگه. یعنی نقش گنج ما این، ما میایم الگوهای استقراری، الگوهای فرهنگی رو کشف میکنیم و بعد فرضیه میدیم که بله اینجا بر این اساس باید یه آتشکده باشه. میریم بررسی میکنیم میبینیم بله آتشکده پیدا شد. مستحضر هستید یا در مورد فرمای دیگه نمی‌کنیم. خب تعدادی آتشکده در خراسان مستند و مسجل، یعنی قطعاً به عنوان آتشکده معرفی شده. میله هیرام، شیرگان تپه، آب تپه، بندیان، محمد ولی بیک و بازه هو که اینا رو حالا من معرفی میکنم خدمتتون و بعد با توجه به وقتی که من تا کی وقت دارم های تماسی آزادم همین آره من خیلی پرحرفم، میترسم سرتون درد. بله اینا رو حالا البته توصیف فشرده‌ای از آتشکده ها خدمتتون ارائه میدم تا ببینیم که چه نتیجه‌ای رو میشه از ویژگی‌های مشترک اینها استخراج کرد. خب معروف‌ترین آتشکده در خراسان بندیان هست که کاوش‌های باستانشناسیش رو آقای البته فصل اولش رو پدرم کاوش کردن، شناساییش رو ایشون انجام دادن سال 70 درسته؟ بله و بعدش هم آقای رهبر 11 فصل کاوش اینجا انجام دادن که خب قدیمی ترین آتشکده‌ای که یعنی
قدیمی ترین کار باستانشناسی در خراسان برای یک آتشکده در واقع در همین بندیان رخ داد. خب تاکید بیشتر من بر مکان گزینی این آتشکده است. راستش خیلی قصد ندارم جزئیات رو بگم اینجا، جزئیات تزیینات و کتیبه و اینا رو اغلب میدونید، شاید اصلا یک موضوع دیگه سخنرانی رو طلبه. بیشتر با این عکس‌های هوایی میخوام توجه شما رو به اون استعداد طبیعی منطقه و منظر کشاورزی این ناحیه جلب کنم، چون میخوام ببینیم که این آتشکده اینجا چیکار میکنن، چرا اینجا ساخته شدن. خب کمابیش میدونید جایی که به نام درگز یا دشت درگز شناخته میشه در میان ارتفاعات هزار مسجد و که به سمت غرب میره و کپداغ میشه، یا اون قسمت که در ترکمنستان به نام کپداغ شناخته میشه، یکی از همون دشت‌های میان کوهی حاصلخیز هست. همین الانم عرض به حضور شما، فکر کنم اغلب شما سفری داشتید به درگز، این منطقه فوق‌العاده حاصلخیز، محصولات کشاورزی و مهمتر از همه اینه که برنج کش میشه. یعنی هنوز اونقدر اینجا استعداد تولیدی و باروری داره و آب داره که برنج اینجا کش میشه به واسطه رودخانه درونگر که از دشت درگز عبور میکنه و شعاب و شاخه‌هایی که داره. ما اینجا به عنوان یک منطقه حاصلخیز تازه الان میشناختیم. میدونیم که در دوره ساسانی از این حاصلخیزتر هم بوده و استعداد کشاورزیش قبل از این خشکی‌های اخیر، خشکسالی‌های اخیر بیشتر بود. خب مجموعه‌ای که به نام آتشکده بندیان شناخته میشه، یه محوطه، هنوز البته عرصه این کامل برای ما روشن نیست، نمیدونیم تا کجا ادامه داره. مجموعه‌ای از تپه‌های باستانیه که تپه A و B و C رو اینجا در نقشه که از مقاله آقای رهبر، البته قبل از کاوش‌های اخیرشون ترسیم کردن، من گرفتم اینجا. خب تپه‌های که اینجا می‌بینید طبیعتاً آثاری رو در خودش جای داده بود که تپه A ابتدا کاوش شد و مشخص شده که یک آتشکده هست. البته ناگفته نماند که سالهای اخیر تردیدهایی در مورد این به وجود اومده که آیا کارکرد اولیه‌اش به عنوان آتشکده، یعنی به عنوان آتشکده ساخته شده یا نه آتشگاه جزئی از این بنا بوده. از جمله آقای کلیری باستانشناس ایتالیایی اینجا رو به عنوان یک مجموعه تدفین معرفی کرد. حالا بحث خیلی زیاده در موردش. خب اون تپه بی که پایین بود، کاوشاش نشون داد یه سازه مدور. آقای رهبر این رو به عنوان برج خاموشان یا برج خاموشی برای تدفین، سازهایی که برای تدفین ساخته میشد در دوره ساسانی معرفی کردن. در مورد اینم دوباره بحث‌ها و تردیدها و نقدهای خیلی زیادی وجود داره. ببخشید که من فرصت نمی‌کنم اینجا بهش بپردازم. و در تپه سی هم تالار ستونداری رو ایشون شناسایی کردن بر اساس سکه‌ای که اینجا پیدا شد و شواهد دیگه. تالار ستوندار رو به دوره خسرو انوشیروان نسبت دادن و مجموعه موسوم به آتشکده رو به دوره بهرام گور یا بهرام پنجم. خب چیزی که اینجا رو به عنوان آتشکده برای ما معرفی میکنه آتشدانی هست. کنم اغلب شما ندید تنها آتشدانیه که در جای خودش سالم برپا هست. هیچ سایت ساسانی دیگه ای ما نداریم که چون این آتشدانی سر جاش پیدا بشه. این هم به خاطر این بوده که قبل از ترک اینجا رو با خشت پر کرده بودن و در واقع آقای رهبر خشت ها رو برداشت به این آتشدان رسید، اگرنه شانس بقای این آتشدان ها خیلی کمه. در ایوانی که 4 تا ستون داره، مجموعه غنی از گشواری های ساسانی پیدا شده که شرح در واقع شخصیت هایی که گویا در این مجموعه نقش داشتن، رفت آمد داشتن و مهمترین نکته که در بین تمام این کتیبه هست اینه که اینجا رو به عنوان یک دستکرد یا دستگرد معرفی میکنه. دستگردی که توسط شخصی به نام
وحشاپور ساخته شده. این دستگردها همون حوزه هایی که عرض کردم خدمتتون، یعنی مناطق تولیدی که زمین های حاصلخیز داشت با عوارض جغرافیایی از دستگرد کناریش جدا می شد و اون حاکمی که یا خاندانی که بر اینجا حاکم بود استقلال نسبی اقتصادی و اینا داشت، ولی باید مالیات پرداخت میکرد، امنیت تامین میکرد و جواب پس میداد به حکومت مرکزی ساسانی. خب این سند خیلی خوبیه که ما اینجا یک دستگرد داریم یا دستکرد داریم توسط فردی به نام وحشاپور. این میتونه برای ما نشانه‌ای باشه برای شناسایی داره. اما چیز دیگه‌ای که خیلی مهمه و به کار ما میاد برای بحث امروزمون، تعدادی اثر مهر اینجا پیدا شد. این اثر مهرها دوستان یک در واقع گلوله‌های گلی هستند که در واقع به اون تومارها یا نامه‌های اداری یا مرسولاتی که مثلا داخل یک کیسه یا یک جعبه چوبی هر چیزی که وارد به این آتشکده ارسال میشد، ریسمانی رو که بستن دقیقاً این پلومای سربی الان این گلوله‌های گلی رو روی اون گره اون نخ می‌ذاشتن، فشار میدادن، روش هم یک مهر می‌زدن. یعنی کسی که می‌خواست این ریسمان رو باز کنه یا اون تومار رو باز کنه و بخونه، باید این گل مهر رو اصطلاحاً یا این گلوله گلی رو باید میشکوند، مثل همین پلومای سربی. فقط اینا جاهایی پیدا میشه در محوطه‌های ساسانی که یک امر اداری جریان داشته، یعنی امر مدیریتی. نامه‌ای می اومده میرفته، کالایی می اومده اینجا باز می شده. مستحضر هستید؟ و خیلی وقتا مثلا نمونه‌های زیادی فرض فرمایید در قصر ابونصر شیراز یا در تخت سلیمان تعداد زیادی از اینا در حد مثلا 2000 تا 1500 تا تو قصر ابونصر پیدا شده که خود این گلمهرها بعد آرشیو میشد. یعنی روی اینها تصاویر یا کتیبه هایی بود که خودش یک سند اداری میشد. معلوم بود که اون کسی که این رو فرستاده مهر خودش رو زده کی بوده، اینا آرشیو میشد. مثلا اون مجموعی که تو تخت سلیمان پیدا شد تو یک کیسه اینا پیدا شده، همه اینا رو آرشیو کرده بودن و کنار اون در واقع اینا نشانی هست، هر جا که پیدا میشه نشانی از اون مرکزیت اداری و سازمان مدیریتی اون مجموعه یا اون بنا. خب چی شد؟ اینجا که آتشکده بود، چیز اداری ما پیدا میکنیم، اینا معلومه که با همدیگه کار میکردن یا اصلا داشتیم آتشکده اصطلاحاً به عنوان یک مرکز اداری هم داشته فعالیت میکرد. مستحضر هستید؟ خب ما از جمله آتشکده‌های دیگه‌ای که داریم یک سایت دیگه‌ای هست به اسم شیرگان تپه، حدود 25 کیلومتری شمال شرق بندیانه. من ببخشید آدرس‌ها نمیگم چون خراسانی بندیان میدونید دیگه، در درگز و دیگه خیلی آدرس دقیق نمیدم. این شیرگان تپه دقیقاً رو مرز ایران و ترکمنستان و خط مرزی هم دقیقاً از وسط این محوطه گذشته. حالا خوشبختانه یا شوربختانه بخشی که در ترکمنستان هست سالمه، قسمتی که در ایران شخم برد و این شخمی که زدن کلی گچبری اومده بیرون از زیر زمین و توی زمینه کشاورزی پراکنده است. توی این تصویر حالا من بخوام یکم اون محوطه نشون، دقیقا این خطی که می‌بینی یه قسمت پررنگش ترکمنستان، این قسمت کمرنگش ایرانی که شخم برده. از قسمتی که در ایران هست خب مثل هم بندیان چند تا تپه داره، یکی از این تپه هم شدیداً تخریب شده، فکر کنم تا حالا دیگه صاف شده باشه چیزی ازش، ولی حدود 6-7 سال پیش که من دیدم از اون تپه‌ای که در حال تخریب بود فضاهای معماری، گچبری اینا در اومده بود و خلاصه کما به سابق به فریاد ما معمولا به جایی نمیرسه توی اینا. حالا نمیدونم شرایطش در چه وضعیه، ولی در سطح این محوطه گچبری هایی پیدا شد که خدمتتون نشون میدم. اما اون قسمتی که در ترکمنستان خوشبختانه بخش اصلی این محوطه رو تشکیل میده که
خب متأسفانه نمیتونیم ما بریم، ولی از همین عکسای هوایی شواهد جالبی دیده میشه. به نظر میرسه یک چهارتاقی اونجا در خاک ترکمنستان هنوز دست نخورده، کاوش نشده و امیدوارم که بشه اونجا یک زمانی کاری انجام داد. به نظر میرسه با توجه به اون شرایط طبیعی که اینجا داره و شواهدی که از روی عکسای هوایی دیده میشه و گچبری هایی که بر سطح زمین پراکنده است، شباهت فوق العاده نزدیکی با گچبری بندیان داره، دوباره ما اینجا یکی از اون مراکز اداری رو داشته باشیم. در حد یک فرضیه است فقط، ولی بعید نیست که بشه اینجا آینده کار کرد و آثاری رو پیدا کرد. خب اما یک شواهد دیگری دوباره از همون ناحیه شمال خراسان 60 کیلومتری شمال غرب بندیان طی بررسی‌های آقای رهبر این پیدا شد. اون پرس‌وجوهایی که توی اون منطقه داشتن. امامزاده‌ای هست الان در مجاورت روستای محمد ولی بیگ به نام امامزاده محمد ولی بیگ شناخته میشه. مقاله‌ای رو آقای رهبر در مورد این امامزاده منتشر کردن. خب چیزی که پلانی رو که شما می‌بینید پلان دوره ساسانی نیست، یعنی دیوارا همه جدیده، دیوار خشت‌گلی جدیده، ولی بعید نیست که بر روی همون پلان آتشکده ساخته بشه، چون شما یک ایوان دارید، ایوان ورودی دوباره مثل بندیان دارید که بعدش فضای آتشگاه قرار میگیره. خب عکسایی که آقای رهبر گرفتن و اون چیزی که معرفی شده توسط ایشون، دو پایه آتشدان، یعنی دو شیء یا حجم مخروطی گچی رو پیدا کردن که بر روی 3 تا پله اینا نصب شده بود. کمتر میشه تردید داشت که یک پایه آتشدانه که البته فکر کنم منتقل کردن به موزه بزرگ خراسان، الان اونجاست و اینا نمیدونم چه اتفاقی براش افتاد. ولی این هم بیشتر من به خاطر این آوردم که موقعیت اون منظر کشاورزی که گفتم اینجا خیلی جالبه. همچنان باغداری اینجا شیوه معیشت غالب هست، زمین‌های کشاورزی، و در ناحیه‌ای قرار گرفته که محل تلاقی 3 تا از اون کاسه هاست. یعنی اون استعداد کشاورزی، باروری زمین و آبیاری در همپوشانی 3 حوزه کشاورزی به هم رخ داده و این آتشکده دقیقاً اونجاست. میدونی؟ یعنی بیشترین احتمال برای وجود یک آتشکده به عنوان مرکز مدیریتی رو ما میتونیم اینجا ببینیم که محمد ولی بیگ به این واسطه منطقه خاصی رو برای یک ناحیه تولیدی به خودش اختصاص داده. جایی بوده که محصولات کشاورزی و باغداری به وفور اینجا تولید میشه. خب منطقه بعدی خب باز خارج از خاک ایران در آبتپه هست. آبتپه ترکمنستان نزدیک شهر آرتیر. دوستم آقای میثم جلیلی هم این مقاله رو ترجمه کرده بودن که این آتشکده رو معرفی کرده بود که یک بازم اینجا جاییه که ما در مجاورت کوهپایه‌های شمالی کوپه‌داغ و جایی که مخروط افکنه‌ها و آبرفت‌های دامنه شمالی کوپه‌داغ نهشته میشه، یک منطقه حاصلخیز رو دوباره داریم در نوار جنوبی ترکمنستان که میتونید اصلا هر چی ترکمنستان داره از سایت‌های باستانی شاید 70-80% تو همین نوار جنوبی ترکمنستان باشه به واسطه این کوههای هزار مسجد کوپه‌داغ از دوره از حضور شما نوسنگی از آنو و بعد سایت‌های مفرق نمازگاه و یاز و اینا همه توی این منطقه جنوبی ترکمنستان قرار گرفتن. خب این به خاطر اون استعداد زیستی این ناحیه هست که ساسانیان هم به خوبی اینو دریافته بودن و خود آتشکده از حضور شما آق‌تپه در یک سایت اضطراری پهناور وجود داره. حالا من نتونستم هیچ وقت برم، ولی عکسای هوایی و اون پراکندگی تپه هایی که اونجا هست و چاله های حفاری قاچاقی که آدم میدونه که میفهمه که اینجا جای مهمی که این آتشکده هم به نظر میاد بر روی خرابه های
پیشینش ساخته شده، یعنی جایی بوده که قبل از دوره ساسانی هم مطلوبیت زیستی داشته. همچنان هم میتونید تو عکس‌های هوایی گوگل ارث امروز ببینید که اطراف آرتیق و همین آخترقه زمین‌های کشاورزی توسعه پیدا کرده و همچنان به عنوان یک منطقه‌ای برای تولید کشاورزی محسوب میشه. خب پلانی که از آخترقه، از آتشکده ساسانی آخترقه منتشر شده، باز دوباره میبینید که یک فضای و آتشدان در مرکزش قرار گرفته. تردید در مورد آیینی بودن این بنا و آتشکده بودنش نیست. باز دوباره ما اینجا در کاوش‌های آخترقه مجموعه بزرگی از گلمهرهای ساسانی رو داریم که خیلی مقالش هم منتشر شده و جالبه که نام سرخس و اپاورد که همون علیورد بعدی هست بر روی این اثر مهرا اومده و مهمتر از این که به درد ما خیلی میخوره تو نتیجه گیری اینه که بسیاری از دارندگان این مهرا، اونایی که صورتشون و کتیبه‌ای هست، سمت موبدی دارن، یعنی موبدان امور اداری اینجا رو مشیت میکردن. مستحضر هستی؟ و نام بسیاری از این موبدان در روی اثر مهرا اومده. به خاطر داشته باشید مهر، گلمهر و اثر مهر یک کالای اداریه، کالای مذهبی نیست که اینا برای محصولات اداری، برای نامه‌نگاری ها ولی موبدن، اینایی که انجام میدن کار میکنن. خب و آتشکده دیگری که باز کاوش‌هایی که خانم باربارا کایم باستانشناس لهستانی اینجا انجام دادن از سال 2000 به بعد بود که خیلی معروف کرد اینجا رو، مقالات متعددی ایشون منتشر کردن. باز در منظر تغییر فرهنگیش اشتراک پیدا میکنه. شما اینجا علاوه بر این که این کوهپایه‌های شمالی هندوکش و از طرف کوپداغ و اون دشت سرخس رو دارید، شاخاب‌های رود تجن هم اینجا رو تغذیه میکنن، زمین‌های اینجا رو تغذیه میکنن. بازم ما بر کشاورزی بودن این منظر میتونیم تاکید کنیم، کما اینکه در باز به متون تاریخی مثل گزارش‌هایی که استخری و ابن حوقل و خردادبه و اینا دارن، مقدسی مخصوصا داره از ناحیه سرخس، میدونیم که سرخس به عنوان یک منطقه‌ای برای اصلا خودش مقدسی به عنوان مرکز تولید میوه و غلات از سرخس یاد میکنه و نخ و ابریشم این منطقه هم مهم بوده. اینا همه ذیل همون فعالیت‌های کشاورزی میگنجه. خب اینجا هم باز در تصاویر امروز ناحیه سرخس رو می‌بینید که سرخس هم می‌دونید دو قطعه شده، سرخس افراسیابی الان در ترکمنستان و سرخس ناصری در ایران. ولی خب میل هیران در همون موضع فرهنگی قرار میگیره و از اون شرایط زیستی منطقه سرخس نفع میبرده. باز بخوام یک نگاه خیلی مختصری داشته باشیم، پلان آتشکده سرخس هم مجموعی از فضاهایی که توی ایوان شما رو هدایت میکنه فضای آتشگاه، فضای مربع شکلی که میبینید و اونجا هم دوباره قسمتی از یک آتشدان پیدا شده. آتشدان برای ما کاملا شناخته شده است. ساختاری شبیه ساعت شنی داره که یک پایه مخروطی بخش پایینیشه، مخروط برعکسی هم روش قرار میگرفته، ولی متأسفانه خیلی آسیب پذیره و آتشدان‌ها چون کمر باریکی داره خیلی وقتا اینا تخریب شده. به غیر از اون نمونه بندیان ما آتشدان سالم دیگری نداره. و نهایتاً آتشکده بازهور که خود من از سال 92 اونجا کاوش‌های باستانشناسی رو هدایت میکنم و اخیراً هم به یافته‌های خیلی عجیبی انجام میده که فکر کنم واقعاً یک جلسه مستقلی میطلبه که بازهور رو مطرح کنیم. باز تاکید من بر منظر زیستی این بازهور هست. دره‌ای که به نام دره بازهور شناخته میشه. بازه به معنی دره است، هور هم خورشید. البته تعبیر افضل‌الملک در سفرنامه خراسان و سیستان خیلی هم بی ربط نیست، چون
میبینید راستای این دره شرقی غربی تقریبا و خورشید که طلوع میکنه از شرق ابتدا طول این دره کامل روشن میشه با اون اشعه آفتاب صبحگاهی. شاید به خاطر این بازه هور میگفتن، تعابیر دیگه هم البته هست که جای بحث داره. خب محوطه بازه هور شاید تشریف برده باشید. تا حالا تصور بر این بود که یک چهارتاقی سنگی که خب اثر قدیمی هم هست و ارزشمند سال 1310 شمسی به عنوان 39مین اثر ایران ثبت ملی شده، یعنی عدد کوچیکی 39 بعد از اینکه مثلا تخت جمشید و پاسارگاد و تخت سلیمان و میدان نقش جهان و اینا رو بذاریم مثلا 39می شده. بازه به نظر میاد اهمیت اینجا رو دریافته بودن، ولی فقط همون چهارتاقی رو ثبت کردن که اون چهارتاقی در این عکس هوایی اون چهارتاقی اینجاست، این نقطه قرمز رنگی که من نشون دادم. خب کارهای ما روشن کرد که خیلی این چهارتاقی تنها نیست، همطور که انتظار میرفت استقراری در کنارش پیدا شد که از اینجا شروع میشه و تا اینجا میاد و مجموعه ای رو به علاوه ارتفاعاتی که در جنوب محوطه است به نام کوه دختر شناخته میشه، قلعه دختر بهش میگفتن، 20 هکتار وسعت این محوطه است و خب انتظارم میره، یعنی جایی که ما داریم الان به عنوان یک مرکز اداری میخوایم ازش یاد کنیم، نمیتونه یه چهارتاقی سنگی باشه و یه چیز. خب این رو طی این 9-10 سالی که من کار میکردم اونجا مطالعاتمون همه چیز رو مستند کرده، خیلی حرف برای گفتن داره، ولی تاکید من بر آتشکده دیگری هست که در ناحیه جنوبی محوطه پیدا شد، هنوز هم فعالیت ما ادامه داره اونجا. عرض به حضور شما شواهدی که شما تو بقیه آتشکده‌ای که خدمتتون نشون دادم اینجا هم می‌بینید، از جمله بقایای آتشدان، خیلی فراتر از اون ما خاکستردان پیدا کردیم، شواهدی دال بر اجرای مراسم و مناسک زرتشتی، چون اینجا یک اتفاقی که افتاده در آخرین مرحله استفاده از این آتشکده به نظر میاد زلزله‌ای اومده و سقف یا اون گنبد بر روی کف سقوط کرده. این باعث شده که خیلی از اون یافته‌هایی که در جریان مراسم مذهبی وسایلی که استفاده میشد رو ما پیدا کردیم اینجا. البته همه آثار منتقل شده به موزه خراسان بزرگ در حال مطالعه هست، ولی خب به ما شواهد خوبی رو از دین زرتشتی دوره ساسانی داد، چیزهایی که ما تا حالا نمیدونستیم یا برداشت ما اشتباه بوده در موردش. از جمله ما شواهد قربانی رو پیدا که قربانی گوسفند در این چیزی که اصلا در آموزه های دینی زرتشتیان پسندیده نیست الان که شما در فضای آتش مقدس بخواید قربانی کنید، ولی ما داریم چیکار کنیم. یعنی یه چیزیه که در دوره ساسانی اینجا جریان داشته. یا عرض به حضور شما ما یه چیزی پیدا کردیم که حالا اینو میگم باید یه جلسه سخنرانی باشه، من مفصل عکساش هم بهتون نشون بدم، ولی الان فقط میگم که یکم دلتون بسوزونه. ما یک قالب تولید آتشدان پیدا کردیم، یعنی در این محل آتشدان تولید میشد، ریختگری میشد و به بقیه جا صادر میشد از اینجا، که برای اولین بار در باستانشناسی ایران نه با استفاده از گچ ساخته بودن، ولی مدام استفاده میشد که این رو چیز کرد، هی تجدید کردن، یعنی 7 یا 8 بار این هی تجدید شده. حتی شواهد آخرین آتشدانی هم که قرار بود ساخته بشه توش بود. میگم چیزای عجیب منحصر به فردی، حتی مصالحی که برای تولید آتشدان استفاده میشد که شامل کلوخه های گچ و شن بود کنار این قالب بود که اینا رو با هم ترکیب میکردن، ملات میکردن، میریختن. یا خیلی خیلی حالا بحث زیاده در موردش، چیزایی که توی این فضای آتشکده بازی هور پیدا شد. در کنار همه اینا ما خب شواهد
آتشدانی رو داریم که متاسفانه از بین رفته، شاید تخریب شده و البته تخریب‌های بعدی هم بیشتر اون از بین برده، ولی میدونیم که یه چیزی مثل همون آتشدان بندیار یکم بزرگتر، یعنی اونقدر بزرگتر بوده که قسمت مجمر آتشدان بر روی 4 تا پایه، ما فقط پایه هاشو پیدا کردیم، بر روی 4 تا پایه قرار میگرفت که اون نیفته. حالا خیلی چیزا هست، ما ببینیم مثلا این آتشدان با ورقه‌های برنز پوشش داده شده. اینم باز در باستانشناسی ایران بی سابقه است که ما آتشدان اینجا داریم که نمای برنزی داره. برنز هم هرچند ما اکسید شدهش رو پیدا کردیم، زنگار گرفته بود، ولی میدونید برنز در زمان خودش درخشش و تلالو طلاقینه داره. علاوه بر این سکو هم همه با برنز پوشش داده شده و میتونید تصور کنید که وقتی وارد اون فضا میشدن، فضای آتشگاه، با چه صحنه‌ای مواجه میشدن. میگم خب اون یافته های این 9 سال رو جلسات زیادی میطلبه، یا حداقل جلسه مستقل رو که من خدمتتون عرض کنم. علاوه بر این ستونایی که در این فضای ورودی آتشگاه بود، ستون‌های پوشیده از گچبری‌های متنوع، یعنی یک ستون شبیه ستون بغلیش نبود، اینا هر کدوم گچبری‌ای رو خدمتتون نشون میدن. و چیزی که باز به بحث ما مرتبط میشه، گلمورهای ساسانی ما اینجا پیدا کردیم با نقش اسب بالدار، گاو کوهاندار، چیزایی که در فرهنگ ساسانی شناخته شده است، ولی همینقدر به ما میگه که دوباره اینجا فعالیت اداری و مدیریتی جریان داشته. مستحضر است، یعنی آتشکده‌ای نیست که بیان نیایش کنن و برن. خب یافته ها که زیاد آثار گچبری و پیکره‌های گچی که همه اینا البته منتقل شده به موزه بزرگ خراسان و پلان این رو ما شناسایی کردیم. استدلال در مورد این بنا، ویژگیش، ماهیتش، قدمتش، متشکرم، اینا خب واقعا خیلی مفصل خواهد شد، ولی فقط بگم خدمتتون که تفاوت‌های خیلی بارزی رو نشون میده آتشکده بازیرو با بقیه آتشکده‌ای که در خراسان است. اولا آتشکده بازیرو تنها آتشکده‌ای که با آجر ساخته شده. ما 2 آتشکده تا حالا در ایران داریم که با آجر در دوره ساسانی ساخته شده. یکی آتشکده آذرگشنه است در تخت سپاه، یکی هیچ فقط یه آتشکده در آتشکوه استان مرکزی داریم که اون نمای دیوار با آجرست، نماکاری شد، ولی این کل فضای 4 تاقی و دیوار اطرافش با آجر. چرا؟ چون آجر مصالح فوق‌العاده گران قیمتی بود در دوره ساسانی، یعنی استحصال تولید آجر کوره‌های مفصلی میطلبه، سوخت خیلی زیادی میخواد، چیزی که ما در خراسان همون آتشکده‌ای که قبل این خدمتتون نشوندم همه خشتیه، با خشت خامه، ولی این با آجر ساخته شده بود. از طرفی پلان متفاوتی داره. پلانی که ما در این آتشکده داریم متفاوته با پلان بقیه آتشکده هاست. میگم این بحثایی که باید این پلانا رو من کنار هم بزنم خدمتتون نشون بدم. یه 4 تاقی مرکزی و دورش هم دالان پیرامونی اطرافش هست که شباهتی با معماری مذهبی خراسان نداره. گویی از غرب ایران معمارانی اومدن و ریشه معماری اومده و این رو ساخته. این چیزی نیست که بومی باشه، معماری بومی خراسان نیست. همینقدر عرض کنم خدمتتون که ما 4 مرحله معماری اینجا شناسایی کردیم. حداقل از اواخر دوره اشکانی ما آثار داریم تا قرن 3-4 هجری دوره سامانی و به نظر میرسه که این آتشکده حداقل برای 700 800 900 سال فعالیت میکرده که فعالیت این آتشکده در دوره سامانی هم باید جالب باشه برای ما که در حالی که نیشابور دارالاماره بود در حدود 30 کیلومتری، اینجا این آتشکده به هر ضرب و زوری بود به حیات خودش ادامه میداد، چه بسا با پرداخت جزیه‌های سنگین، ولی
من میخوام یک چیز دیگه رو اینجا خدمتتون بگم که اگر این رو هم یک مرکز اداری تلقی کنی، به فراخور همون موالی که مسلمانان از دبیران ایرانی به خدمت میگرفتن در مدیریت دیوان اسلامی، چه بسا برخی از مراکز اداری رو هم امرای مسلمان حفظ کردن. یعنی میخواستن تولید بالاخره نخوابه، صورت بگیره. مدیریت این زمینهای کشاورزی رو عرض حضور شما، مثلا عبدالله بن عامر نمیدونست که بیاد تمام آتشکده‌های اونجا رو تخریب کنه و توجه داشته باشید که بازم اینا رو صرفاً به عنوان یک نیایشگاه یا یک معبد در نظر نداشته باشید. اینا به عنوان سازمان‌های مدیریتی داشتن فعالیت می‌کردن. خب بحث خیلی زیاده، فقط من تصاویری رو نشون بدم از ستون‌هایی که هر کدومش نقش و نگار متفاوتی داشت. بی‌نظیره، یعنی در نه تنها خراسان بلکه ایران این آثار بی‌نظیره. تعدادی ستون ما پیدا کردیم از شیوه کرنتی، صورت‌هایی که در بندیان مفقودن ما اینجا داریم. یعنی ما چهره‌های ساسانیان رو اینجا داریم و بیش از این فصل فقط ما 60 قطعه کتیبه داشتیم. فصل قبل هم که حدود 100 قطعه کتیبه فارسی میانی داریم، پهلوی داریم. اطلاعات فوق‌العاده مهمی از اینا استخراج شده، داریم کار میکنیم. از جمله اطلاعات اینه که فقط در 3 کتیبه واژه دری آتوران خونده شده که سخنرانی من در لایدن هلند داشتم 2-3 ماه پیش که این دری آتوران واژه‌ای هست که فقط برای آتش‌های شاهی استفاده میشه. در متون ساسانی از قبیل گندهش، گزیده‌های ذات‌اسپرم کاملا شناخته شده است و ما با یک آتش خیلی مهم اینجا سر و کار داریم. ما کتیبه‌های فصل اخیر هم 1 ماه پیش کارمون تموم شد، در حال خوانشه و منتظر اتفاقات خبرهای مهم باشیم. خب این بازسازی که میتونیم از آتشکده بازهور ارائه بدیم به این ترتیب. در ارتفاع. بله در ارتفاع. خب این بحثی که در واقع اون من فکر کنم دارم خیلی صحبت میکنم ولی سعی میکنم دیگه تا 10 دقیقه آینده جمع کنم بحث رو. امیدوارم چیزایی که گفتیم مستندات و شواهدی بود که میتونه مبنای تحلیل ما برای عنوانی که طرح کردم، حیات اجتماعی، اقتصادی و سیاسی خراسان در دوره ساسانی تلقی بشه. ما دیدیم که آموزه‌های دینی زرتشتی با برداشت‌ها و گزاره‌هایی که در اوستا از زرتشت، بخش گاهانی اوستا نقل شده، چقدر در آبادانی زمین به عنوان یک امر نیک و ثواب تاکید شده. از طرف دیگه سیاست اقتصادی ساسانیان هم همین رو دنبالش بود به عنوان منبع اصلی و دائمی تولید ثروت. خب به این ترتیب سیاست اقتصادی ساسانیان با آموزه‌های دینی زرتشتی در بحث آبادانی و کشت زمین مرتبط با بحث ما اشتراک پیدا میکنه. چیزی که اشاره‌ای داشتم به این ترتیب تیزفون مرکز اداری ساسانیان، پایتخت ساسانیان، به واسطه آتشکده‌هایی که مستقر می‌کرد در مناطق مختلف ایران این سیاست رو دنبال می‌کرد، مدیریت می‌کرد و براش مسئله مهمی بود. نه فقط این بلکه متون تاریخی کتیبه‌های ساسانی هم مستدل میکنن این عرض بنده رو که پادشاهی مثل شاپور اول بر نشاندن یا تأسیس آتش بهرام یا همون آتش‌های شاهی، مهمترین آتشکده‌ها، تاکید داره و مستمری برای اینا در نظر می‌گرفتن. یعنی نه تنها این مراکز اقتصادی، امور اقتصادی منطقه رو اداره می‌کردن، بلکه داد و ستد و بدبستان با حکومت مرکزی هم داشتن. برای هر آتشکده‌ای که من خلاصه کردم شاپور در کتیبه کعبه زرتشت ذکر میکنه، میبینید که یک بره، یک گریب و 5 هوفنان، خیلی مقدار زیادی. گریب همون جریبه، میزان گندم که از یک جریب زمین یا 1000 متر مربع زمین برداشت میشده و هر هوفن هم حدود 1.5 کیلوگرم هست به چیزای امروزی و مقدار شراب برای هر یک از اینا به صورت مستمری پرداخت میشد.
بدونید که چقدر مهم بود. دقیقاً هم بودجه‌ای که برای سازمان‌های یک دولت در نظر میگم، اعتباری که تخصیص میدن، اینجوری بگید شاید ملموس‌تر باشه، از طرف حکومت مرکزی تخصیص داده میشه. نه فقط شاهان بلکه دستگاه مرکزی روحانیت هم به همین ترتیب بر تأسیس آتشکده‌ها و آتش‌های بزرگ تاکید داشتن که از اون جمله روحانی معروف دوره ساسانی کرتیر میاد و مباهات میکنه به این که من آتش‌های بزرگی رو نشاندم در مناطق مختلف ایران. و بند 25 کتیبه نقش رجب موضوع جالبی رو تاکید میکنه که برای اینا وقفنامه مهر میشه، یا به تعبیر ادبیات پهلوی بنهادگ، وقف بنهادگ یا نهادگ در ادبیات فارسی میان. برای اینا وقفنامه میان امضا میکنن و این وقفنامه ها هم طبیعتا زمین ها و ثروتی بود که عاید این آتشکده ها میشه. گذشته از اون اسناد کم نیست. من فقط به عنوان نمونه تاریخ حمزه اصفهانی آوردم که از جمله اقدامات شاپور رو میبینید، میگه آتشکده‌ای به نام سروش آذران میسازه و روستای لنجان یا النجان رو وقف اون آتشکده میکنه، به این معنی که عواید اون روستا میرفته به آتشکده. سزاست یه چیز کشاورزی که داشتن اینا همه به نوعی اون حالا به هر طریقی دریافت شده وقف اون آتشکده سروش آذران میشه. خب من خدمتتون عرض کردم که در آق‌تپه مهرهایی پیدا شده با صورت و کتیبه موبدان. اینا کم نیست. کتابی رو خانم ریکا گزلن نوشته درباره مهرهای ساسانی، مهرهایی که با کتیبه و احتمالاً تصویر موبدان ساسانی شناخته شده به عنوان یک گونه اصلا از گرمهرهای ساسانی اینا معروفه و به نظر میرسه که رسما موبدانی که در آتشکده ها مشغول خدمت بودن امور اداری رو مشیت و تولید میکردن. مستحضر هستی؟ و این هم بله پست‌های مختلف. این هم چیزیه که شما در فتوح البلدان بلازوری میبینید. زمانی که عثمان بن ابوالعاص ثقفی میاد و به منطقه فارس اونجا رو فتح کنه، میره سراغ دارابجرد یا دارابگرد و اونجا با شهردار و استاندار و پستای اینجوری مواجه نمیشه، با یک هیربد وارد مذاکره میشه. هیربد معنی تحت لفظیش پرستار آتش هست یا کسی که بار داره یا اجازه داره به منطقه آتش. یک پست مذهبی بوده کاملا. ولی ببینید که در جریان فتوحات مسلمی بعضی جا امرای مسلمان، فرماندهان مسلمان با هیربدان و چیزای پستای مذهبی دینی وارد مذاکره میشن. مثلا این اتفاقی که اواخر دوره ساسانی افتاده بود. حالا برای ما اینکه چرا مثلا آتشکده بازهور تا قرن سوم هجری داره فعالیت میکنه توجیه بیشتری پیدا میکنه، درسته؟ و اینا به این ترتیب می اومدن. میبینیم که اواخر دوره ساسانی اینا قدرت مدیریت مناطق مختلف ایران به دست این موبدان و هیربدان افتاده. خب به نتیجه گیری نزدیک میشیم کم کم. خب تولیدات کشاورزی رو ما مبنای بحث قرار دادیم در منطقه حاصلخیز خراسان که منبع اصلی تولید ثروت، مالیات و خراج بود و چیزی رو که برای حکومت به ارمغان می آورد توسعه هرچه بیشتر قلمرو پادشاهی ساسانی بود. میتونستن با استفاده از این مالیات و خراج لشکرکشی‌های نظامی خودشون رو توسعه بدن و قلمرو رو گسترش بدن و خود همین قلمرو دوباره یک بستری میشد برای ساختن آتشکده. یعنی آتشکده‌ای که شما الان در خارج از مرزهای حتی ایران فرهنگی میبینید ثمره این لشکرکشی‌ها و توسعه قلمرو ساسانیان و افسانه‌هات دنیای اون روزگار هست. از طرف دیگه دین و نهاد دین تقویت می‌کرد این قضیه رو.
آموزه‌های اوستا بر تولید کشاورزی تاکید میکرد. آتشکده‌ای که اصلا به عنوان آتش کشاورزان، یعنی میدونید دیگه همه سه آتش اصلی داشتن دوره ساسانی: آذرفرنبق، آتش روحانیون، آذرگشنست، آتش نظامیان و لشکریان، و آذربرزیمر آتش کشاورزان. و جالبه که این آذربرزیمر در خراسان نشانده میشه. سزار دارید؟ این هم مسئله مهمیه، به خاطر این استعداد کشاورزی که این منطقه داشت. این هم تقویت میکرد. طبیعتاً یک جایی بود برای تقویت اون مناسبات کشاورزی و آتش‌های محلی هم که به اعتقاد من آتش‌هایی که با سازه‌های خشتی و کوچکتر و اینا ساخته شده بود آتش‌های محلی بود که محل به نوعی کارگزاران اون آتش اصلی بودن، محل دریافت نزولات و مرسولات که همون گلمهرها این رو مستند میکنه و همه اینا در حال تولید ثروت برای امپراتوری شاهنشاهی ساسانی بودن. نهایتاً بخوام نتیجه گیری رو من ارائه بدم خدمتتون در قالب این چارت، ارتباط دولت و نهاد دین که از آغاز دوره ساسانی ما دیدیم به چه ترتیب بود، تاکید بر کشاورزی که از اون اصوله، چه با قرائت دینی چه با قرائت سیاسی نگاه میکنیم این تاکید بر کشاورزی رو میبینیم که به این ترتیب به منظر فرهنگی خراسان سیمای مذهبی دادن در دوره ساسانی. چرا؟ چون که منطقه مستعدی برای کشاورزی بود، کشاورزی که از یه طرف مورد علاقه حکومت، از یه طرف مورد علاقه دستگاه سیاسی بود و این منظر فرهنگی خراسان بخش مذهبیش بیشتر میچرده. میتونیم از اون با رویکردهای دیگه هم مطالعه کنیم، ولی سیمای یا اون منظر فرهنگی خراسان بیشتر حال و هوای مذهبی پیدا کرد و به این ترتیب برای دولت ساسانی مشروعیت ایجاد میکرد، ثروت می آورد و هر آنچه میخواستند رو پادشاهان ساسانی از خراسان به دست آوردند. بی دلیل نیست که اردشیر در بعد به پایه‌گذاری حکومت خودش میاد خراسان رو فتح کنه و بی دلیل نیست که یزدگرد هم به خراسان فرار میکنه. این رو باید توجه داشته باشیم که آخرین امید خودش رو یزدگرد سوم در خراسان جستجو میکرد، به خاطر همین فرآیندها و روندی که در دوره ساسانی رو متشکرم. ببخشید، اول تشکر میکنم قد حوصله دارید شما و ببخشید که باعث سرسامتون اگه شده چون یه مثلا 4 تا بوده از این تاها بهش راه داشته یا بسته؟ بله راه داره. مثل پلان آناهیتا میشه با آناهیتا نزدیک کازرون؟ بله البته اون کامل دور نمیزنه دیگه، بس سه زیرش بازه. این متوجه به این مربوط بودن مسائل که فرزون مجلل میگن و مستقیم بناهای اطراف فکر میکنید که هم آذربایجان ببینید ظن قوی بر این هست. خب یعنی ما تمام چیزهایی که داریم، من خودم فعلا نمیگم آذربایجان، فعلا میگم مهمترین آتشکده خراسان تا حالا چیزایی که پیدا شد، ولی بذارید این کتیبه ها خونده بشه. داخل تعلیماتون چرا به خانه دیر اشاره می‌کنید؟ ببین اون قطعی نیست آتشکده، یعنی خود خانم کاین گفتش که ما اثری از آتشدان پیدا نکردیم. میدونی اون صحبت بله، ولی هنوز راستش میدونی با این تحلیلای من هم همخوانی نداشت. نمیدونم رفتید خونه دیو یا نه. یعنی جاییه که یک جای خیلی پرتیه که کشاورزی اونجا نیست. من بیشتر تاکیدم بیشتر یعنی نمیخواستم آتشکده رو معرفی کنم، میخواستم این منظر فرهنگی خراسان از این، میدونی اون نمیخونه با این چیزایی. من از طرفی هم خانم کاین به من گفت ما هیچ اثری از آتشدان و خاکستردان و چیزای آیینی پیدا نکردیم. حساب که هزینه کردن
بله و باید در موردش تحقیق بیشتری بشه که کاربریش چیه. میدونی آیا مثلا میتونه یک شکارگاه باشه، یک کوشک باشه، چون گچبری پیدا شده قطعاتی از گچبری، ولی میتونید یه مقداری باید یه بازنگری صورت بگیره درباره ایده‌های توسعه. شنیشابی منطقه برزمین اونجا هم میگن که احتمال داره که مشکل دیگه باشه. قطع ببینید باید کار انجام بشه. یعنی اصلا توی زمینه باستانشناسی پیش از اسلام، حالا پیش از اسلام که از اونم دور ساسانی مخصوصا ساسانی و اشکانی خراسان خیلی کم کار شده. خب چه بسا یک جایی پیدا بشه که از این مهمتر باشه، ولی فعلا این از لحاظ وسعت، اون تزیینات معماری، هزینه‌ای که براش شده، کتیبه هایی که داره، نقش و نگار رو ما نقاشی دیواری داریم اینجا. سکه نه خوشبختانه اگه به دست میاد الان آره، ولی نقاشی دیواری ما داریم. یعنی نقاشی دیواری اون تالار کناری نقاشی دیواری داره، بی‌نظیره. تو خواجه فقط داشتیم از نظر جغرافیای تاریخی هم که آدم خواسته بشه بررسی کنه، می‌بینه خب این آتشکده بازی هور یا همون قرون اولی هجری که در کتاب‌ها هم آمده به نام بزدهور، اینا بین دشت نیشابور و همچنین دشتی که به نام جلوه رخ معروفه قرار گرفته. یعنی دو تا دشتی که واقعاً دشت‌های واروری بوده و میتونسته از اونجا برپایی اقتصاد و پویایی داشته. بله. از جمله این که شما الان بررسی میکنید مثلا منطقه بازی خور رو میبینیم، همین الان هم شما اون راه قدیمی که اون به اسدآباد میرفته از بین یک دره میگذره مثل دره کولیکوش مثلا در شیراز. می‌بینید این طرف اون طرفش دو تا قلعه هستی که نام پسر و یکی دختر که از اونجا کاملا تسلط داشتن که از اون آتشکده محافظت کنن. از این طرف دیگه هم که شما خارج میشید در مشهد می‌بینید همینجوری یک جای صعب العبوریه که اونجا رو گذاشتن که اینجا این منطقه‌ای که مجتمع فرهنگی، مجتمع زیارتی اینا بوده، از نظر دشمن حفاظت بشه، چون مرکزی بوده، مرکز تجمع ثروت اونجا بوده اینا. و یه چیز دیگه که به نظر من میاد این که شما میگین که در اینجا قالب‌ریزی اون به هر حال آتشدان بوده. خب یکی از چیزایی که توی منطقه شما مشاهده میکنین میبینین هنوز هم فعالیت داره گچ، خیلی زیاد کارخانه گچ. گچ چیزیه که میشه زود قالب‌ریزی کرد، شاید در جای دیگه نبوده، اینجا سریع میتونسته مثلا مورد استفاده قرار بگیره. مسئله دیگه که من به ذهنم میرسه میگم این که حالا همینطوره که شما میفرمایید اینا خیلی توی این منطقه واقعا فرمایشات شما درست سکت داره. و ببینید حالا گچ میگم اونقدر حرف هست در مورد این بازور، مثلا جغرافیای تاریخیش ما دیگه خیلی جزئیاتی در مورد جغرافیای بست میدونیم. حالا من فقط سرفصل میدم انشاءالله یه جلسه دیگه صحبت کنیم که این بست پشت بوده، این پشت همون پشت پشتاسبان بوده که ریشتاس با زرتوش بیعت میکنه، اینجا زرتشتی میشه، بعد آتشکده آذربوزینه در پشت قرار گرفت. اینا خیلی میتونید یه بحث‌های مفصلیه که بعد مرکزیت تورایسیس یا کاشمر که نزدیک اینجا، بحث جغرافیای تاریخیش که خب خیلی مفصله و امیدوارم یه جلسه بتونم در خدمتتون باشم. ولی اینکه شما میفرمایید تو زمینه استفاده از گچ هم همینطوره، اونجا پر از همین الان هم کارخونه‌های گچ فراوونه و همه کار با گچ کردن. من یه تصوری داشتم درباره گچ که الان عوض شد. من فکر می‌کردم در فضاهای باز نمیشه گچ کار کرد، ولی ما جاهایی داریم که گچ رو به نوعی فراوری کردن که مثل بتون شده
و بعد از گذشت مثلا 1500 سال که ما داریم اینجا کاوش میکنیم، اون گچی که زیر نم و رطوبت بوده همچنان محکمه، گچ ولی مثل سیمانه. خب و انواع و اقسام اون صنایع مرتبط با گچ در این منطقه چیزا همچنان هم ادامه. حالا یک فرضیه دیگه الان یادم اومد که شما گفتین تا دوره سامانی تا قرن 4 هجری اینجا ممکنه فعالیت داشته باشه. من باز فرضیه دیگه دارم به ذهنم رسید، این که شما که بهتر اطلاع دارید، آقای مهندسان که استاد ما هستن اینجا رو کار کردن و اینا، عرض کنم خدمت شما که من فکر نمی کنم اجازه داده باشن مثلا اموی ها که یک آتشکده‌ای تا قرن 4 ادامه پیدا کنه، بخصوص تو منطقه نیشابور که یکی از مراکز مهم تمدنی هست و دیگه در اون زمان هم سپهسالاران و اینا هر منطقه به قول شما اسپهبدی داشته، منطقه برای خودش داشته، حکومت میکرده. من فکر میکنم این تغییر کاربری فعالیت داشته، نمیگم و همون مسجد تبدیل شده و قلورخانه‌ای که الان اینجا توی ذهن مردم هست که میگن قلورخانه، اونجا جای قربانی بوده که مسلمان ها اینو شما یک فرضیه مطرح ببینید عرض کردم خیلی مفصل این صحبت ها، یعنی واقعا یه جلسه میخواد. این چهارتاقی پایین این اتفاق افتاده براش، ما 2 تا چهارتاقی آره فرمودید. من اونی که ما کار کردیم اینجا رد بشم ببینید اونی که ما کار کردیم اون به فعالیت آتشکده بودن خودش ادامه داده، دور از ذهنم نیست. ببینید اصلا مقدسی زمانی که فارس رو توصیف میکنه از مقدسی قرن 4 هجری میگه 40 تا آتشکده در فارس دارن فعالیت میکنن. یعنی میتونید فرقی نداره. عرایض من اصلا در همین میگم این آتشکده ها رو فقط به عنوان یک معبد شما در نظر نگیرید، اینا مراکز اداری بوده. انهدام اینها به معنی انهدام یک سازمان مدیریتی بوده تو مناطق مختلف ایران. درجه‌ای یعنی اینا رو نگه می‌داشتن که اینا مدیریت کنن اونجا رو، جزیه‌اش رو جزیه می‌گرفتن، از مالیات می‌گرفتن. سازه یعنی اون مالیاتی که مثلا کتاب قدامت ابن جعفر کتاب الخراج رو شما وقتی میخونید، اونا فکر میکنید که اون مالیاتی که از مناطق مختلف ایران داره عاید خلفای چیز میشه از کجاست؟ همین ایرانی ها هنوز دارن زمین ها رو مدیریت میکنن. یعنی این نهادها رو حفظ کردن برای اینکه تولید نخوابه. حالا بعداً اتفاقات دیگری افتاد که به مرور جمعیت‌های زرتشتی ناچار به کوچ شدن و رفتن. این مسئله آتشگاه رو خواهش می‌کنم. شما فرمایش داشتید. نه من فقط قسمت آتشگاهی که توی کوهسرخ نیشابور هست تو منطقه پشت اونجا هم شما کاوش کردید؟ نه اونجا کار چیزی نه، روشمندی صورت نگرفته هنوز. من نمیتونم در موردش اظهار نظر کنم. هست در خراسان هم اسم آتشگاه هم هست، همون ریوش جاهای منطقه پوز کاشمر، بزنگان، تعداد زیادی ما از اینا هنوز کار داشتیم. بعد میره به ششتمل و بله اول کاری من انشالله موفق بشه. اون استفاده از فضاهای معماری بعد از اینکه اسلام ایران وجود داشت و فقط در کهنشین نیشابور اومدن آتشکده کهنشین نیشابور بر اساس فتوح البلدان و تاریخ طبری و جای دیگه ویران کردن. منتها فضاهای معماری کهنشین نیشابور هیچ دست نزد، به طوری که این مسئله باعث اشتباه و فریب ویلکینسون هم شده. یعنی درست در فضاهای معماری دوره ساسانی مسلمان ها اومدن زندگی کردن و از اون فضاهای معماری در واقع بهره بردن و تداوم بهش دادن. بنابراین ادامه اقامت و استفاده از فضاهای معماری عصر ساسانی در دوره اسلام هم وجود داشت. اومدن مسلمان ها و تصرف شهرهای خراسان ماهیتش غیر از مغول ها مثلا بود. یعنی مغول ها در واقع دنبال خاک سوخته بودن، زمین سوخته بودن، همه چی رو ویران کردن، ولی مسلمان ها این کار نکردن.
از فضاهای معماری استفاده کردن، فقط آتشکده‌ها رو حساسیت بهش داشتن که حالا این که میگن امکان داره که مثلا امور دیوانی که بوده در این آتشکده این تداوم پیدا کرده، یا ممکنه دیگه به عنوان آتشکده مثلا ازش استفاده نشه، ولی از نظر دیوانخانه به عنوان یک مکانی که در واقع میتونسته اداره بکنه مثلا خراسان یا تایید چیز بکنه، کمک بکنه، اینا ممکنه. خیلی ممنون، متشکرم. من فقط یک گوشه ای از این خلاصه شخصیت و ماهیت محوطه بازورو و آتشکده رو میام تعریف میکنم برای مخاطبان. این یک بخش خیلی خیلی کوچیکی از اون بود که بدونید چطور یک کانون مدیریتی مهم در خراسان بوده، ولی متاسفانه رسیدگی نمیشه به اینجا و نیازمند اینو من تو همه جلسات میگم. شاید مثلا یک زمانی یک NGOی شکل گرفت، یک نیروی مردمی، یک گروه ایران دوستی، فرهنگ دوستی و برای ساماندهی اینجا، حفاظت اینجا، پژوهش‌های باستانشناسی و مهمتر از همه این که این محوطه بازورو توی یک منطقه فوق محروم قرار گرفته. اون روستای رباط سفید نه آب دارن، نه گاز دارن، نه برق دارن، هیچی ندارن و فکر کنید که یک همچین چیزی با این اهمیت چطور میتونه گردشگری اونجا رو حداقل، این گذشته از این ارزش‌های تاریخی فرهنگیش، میتونه گردشگری اونجا رو به رونق بیاره، یعنی جایگزین تمام این بدبختی‌هایی که مردم اونجا دارن بشه. ما میگیم دوره ساسانی اونجا چه منطقه مستعدی برای کشاورزی بوده، ولی با اون رودخانه‌ها و قنات‌ها و آبا میدونید چه بلایی سر آبای قنات و آبای زیرزمینیمون اومده و اینجا بایر شده، دارن مردمش کوچ میکنن، توی فلاکت زندگی میکنن، ولی ما میتونیم این شیوه تولید در واقع ثروت رو با این سرمایه‌ای که ساسانی‌ها برای ما گذاشتن اینجا دوباره احیا کنیم، یعنی یک منطقه بشه از بعد اقتصادی عرض میکنم و بشه این منطقه گردشگری توریستی برای جذب گردشگر. نزدیک مشهد هم هست، 70 کیلومتری، 1 ساعت با ماشین راهه و از این لحاظ حداقل این حفاظت از اینجا، ساماندهی اینجا صورت بگیره. البته امیدوارم صدای من به گوش مسئولینم برسه یا شما برسونید و اگرم خب چرا اولویت، یعنی اولویت چیه؟ میدونید ببینید متاسفانه شرایط به نوعی نیست، چون مردم هم حق دارن، ببینید باید یک زیرساختی داشته باشن، یکم شکمشون سیر باشه به قول معروف که به مسائل فرهنگی اینجوری بپردازن. ولی اگر اینجا رو به عنوان یک پایلوت، یک پایه‌ای برای رونق اقتصادی منطقه تعریف کنن و یه مقدار یک رشدی توسعه اقتصادی اونجا ایجاد بشه، بعد خود مردم ارزش اینجا رو میفهمن. یعنی میگن که ما اینجا رو اگه حفظ کنیم برای ما داره پول میاره، برای ما داره پرستیژ میاره، میدونی؟ ولی از صفر ما نمیتونیم. خیلی الان اصلا نفی نمیکنم، خود مردم اونجا هم دارن اینجا رو حفاظت میکنن، یعنی یک انجمن میراث فرهنگی اونجا در حد وسعشون و توانشون، مثلا بسیج روستای رباط سفید میره سرکشی میکنه، لطف میکنن، خودشون هم خیلی چه، ولی این نیازمند اینه که یک نیروی، یک چیزی شکل بگیره، یک جریانی شکل بگیره که هم مسئولین محترم میراث فرهنگی به فکر بیفتن و هم خود مردم اهمیت اینجا رو تلقین کنن. بگید یعنی همچین جایی ما نزدیک خراسان مشهد داریم، توی استان خراسان رضایی و نیازمند توجه و رسیدگیه. این یه بخشیش بود. حالا امیدوارم جلسات بعدی هم ما داشته باشیم درباره جغرافیای تاریخی این بازه او، در مورد مسائل معماریش، زبانشناسیش، کتیبه‌هایی که اونجا به دست اومده و یک چیزایی که حالا من بعد از اینکه ساماندهی شد خدمتتون عرض می‌کنم. خیلی سیاست کلی دکتر جان که اینو رو اصلا تخریب کنه. نه خب نه هستی شما دشت مشهد بابا رو تشریف دارن، محوطه ها رو برید ببینید گریت میگیرید، محوطه 30 متر چاه زدن، تونل زدن زیر محوطه پیش از تاریخ.
کاوش هم نشده، همه داده های فرنگی ناکوچ. بله، امیدواریم حالا یک حرکت شکل بگیره توی خراسان. ببخشید و من اینجوری میگم چون فکر میکنم تو مخاطبام کسایی باشن یه دفعه‌ای مثلا یک اتفاقی بیفته با همکاری حالا اداره میراث فرهنگی یا یک نهاد مردمی برای حفاظت از این اثر. در حالی که الان خود میراث فرهنگی که به اصطلاح بالاخره نظارت داره برای این برنامه‌ها باید تشدید کنه از وضعیت اون محوطه به بدترین وجهی داره اونجا رو بودجه خرج میکنه و حفاظت میکنه و به جایی که بیاد اصل اون آثار رو حفاظت کنه میاد در دور چهارتاقی یه سری ترمرغی کشیده، یعنی بدتر شرایط رو خیلی بدتر کرده، یعنی حفاظت منفی کرده محوطه به این ارزشمندی. همون چهارتاقی یعنی به بقیه اجازه بده که هر کاری بتونن در اون محوطه. من اونجا قبل از فراموشی شما چند سری که بازی داشتم میومدن بدنه رو تفریق کرده بودن. بله. که دیگه شناخته شده هست. نه اصلا ببینید قبل از اون چون من عکس هوایی این منطقه رو از سال 1345 از سازمان نقشه‌بندی گرفتم، حداقل از سال 1345 اینجا داره حفاری میشه. درجه از حفاری قاچاق منظورم، چاله میکنن. خب حالا میگیم که ما نمیشناختیم اینجا رو، نمیدونستیم چه اهمیتی داره، چه جایگاهی که دوره ساسانی داشت، ولی الان که میدونیم، یعنی الان دیگه عذری پذیرفته نیست از ما که همچنان حفاره غیر مجاز اونجا رو بکنن. این دیگه بر ما واقعا تقصیر چیز نیست، پذیرفته، عذر پذیرفته شده.